شاید بسیاری از شما عکس‌های عروسی ملکه فرح و محمد رضا شاه پهلوی را دیده باشید. ملکه‌ای با قامت بلند و استایل خاص که همیشه با نگاه‌های خشمگین مادر شوهرش روبرو بوده است. با این حال لبخند ملکه فرح هرگز از چهرهش محو نمی‌شود و او با احترام و وقار هر بار که با مادر شوهرش برخورد می‌کند، به نظر می‌رسد که هیچ چیزی او را تحت تاثیر قرار نمی‌دهد. این موضوع در رسانه‌ها با طنز بیان شده که حتی اگه فرح هم باشی، مادر شوهر برایت کلاس می‌گذارد. البته مادر شوهر ملکه فرح همسر رضا شاه بزرگ بوده و به همین دلیل کسی نبوده که بخواد به راحتی با دیگران اختلاط کنه و آداب معاشرت عمومی رو رعایت کنه. ملکه فرح نیز دختری از یک خانواده نسبتاً متوسط بوده و به طور طبیعی اونا خودشون رو از ملکه ایران برتر میدونستن. اما صحبت‌هایی که بعدها درباره ملکه فرح و از زبان مادر شاه نقل شده به هیچ وجه در شأن زیباترین و باوقارترین ملکه ایران نیست. بیایید نگاهی به بخشی از این مباحث داشته باشیم و خوشحال میشم نظرات شما را در این خصوص بشنوم. قبل از شروع ویدیو اگه هنوز کانال ما را سابسکرایب نکردید، حتما کانال ما را دنبال کنید و با لایک کردن ویدیوها از ما حمایت کنید. تاج الملوک در دفتر خاطراتش از دختری سخن میگه که همکلاسی فرح دیبا بوده. این دختر تمامی مسائل محرمانه و اسرار پنهانی فرح رو برای تاج الملوک بازگو میکرد. ملکه مادر در بخشای دیگری از کتابش ناراحتی خودش رو از سومین همسر محمد رضا شاه پهلوی چنین بیان میکنه که فرح و مادرش با تحریک یکدیگر باعث شدن محمد رضا تحت تاثیر قرار بگیره و عقلش رو از دست بده. محمد رضا پیش من اومد و گفت مادر جان، حالا که این زن ملکه ایرانه، باید فکری هم برای شما بکنی. اجازه بدید از این به بعد به شما ملکه مادر بگویند و به فرح ملکه پهلوی. گفتم پسر جان، از نظر من پهلوی یعنی شوهر مرحومم رضا شاه. او پهلوی بود و من هم همسر او یعنی ملکه پهلوی. یکی از همکلاسی‌های ملکه فرح که همیشه با او همراه بود، لیلی دفتری بود. لیلی دفتری دختر سرلشکر محمد دفتری از همکلاسی‌های فرح در پاریس بود. اما برعکس لیلی امیر ارجمند، او ارادت خاصی به فرح نداشت و هرگاه پیش ما می اومد دست محمد رضا و من رو می بوسید و هر آنچه از مسائل محرمانه و اسرار فرح می دونست برای ما بازگو می کرد. من لیلی دفتری رو دوست داشتم و حتی چند بار جواهرات ارزشمند خودم رو به اون هدیه دادم. البته در میان اطرافیان فرح افراد خوب دیگری هم وجود داشتن که من اونا رو بسیار دوست داشتم. از جمله آقای دکتر دیبا، پسرعموی فرح که پزشکی با دیدگاه‌های معنوی متواضع بود. او گاهی به دیدن من می اومد و ما تا نیمه شب درباره مسائل مختلف صحبت می کردیم. او فردی بسیار خوش برخورد و دوست داشتنی بود و اصلاً اهل افاده و خودپسندی نبود. در مورد پیشنهاد محمد رضا شاه پهلوی که به تحریک فرح دیبا و مادرش بود، به من گفتند از این پس تو ملکه مادر نامیده میشوی و فرح دیبا ملکه خواهد بود. من هم پاسخ دادم که پهلوی همان شوهر خدا بیامرز من بود و تا زمانی که زنده ام ملکه پهلوی خواهم ماند. قرار شد به فرح فقط عالیا حضرت ملکه بگویند و حالا عده‌ای میگویند که من خودم رو میگرفتم و افاده‌ای بودم. اما مادر فرح به واقع بی‌ادب و غیر متواضع بود. توجه داشته باشید که پدرم میرپنج بود و شوهرم هم میرپنج. من همسر رضا شاه بزرگ بودم و ملکه پهلوی، زن یک شاه و مادر یک شاه دیگر. من از خانواده‌ای برجسته میام و رضا شاه برای ازدواج با من مدت زیادی به خواستگاری میومد. من اصل و نسب و ریشه‌ای دارم که به خاطر اون مردم به من احترام میذارن. مردم به طور طبیعی به افراد معتبر و خانواده‌دار و کسایی که اصالت دارن احترام میذارن.
اما این خانم فرید دیبا، مادر فرح دیبا، در کتاب خاطراتش نوشته که از کودکی در خانه‌های مردم کلفتی می‌کرده و بیشتر از این کلفت نبوده. حالا شاید در ظاهر تواضع می‌کرد، اما این عادت شده بود و مثل کلفت‌ها رفتار می‌کرد. باور کنید در مهمانی‌ها و مجالس هر چقدر به خودش می‌رسید و خودش آراسته می‌کرد، بازم با کلفت‌ها هیچ تفاوتی نداشت. اما من نه اهل خودپسندی بودم و نه خودم رو می‌گرفتم. به هر حال من از خانواده‌ای اصیل بودم و اون درویش صفت. نوع زندگی و عادت اون باعث شده بود مردم منو دارای شخصیتی متمایز بدونن و اونو از طبقات پایین و بی ارزش جامعه تلقی کنن. این زن به واسطه همین مسائل نسبت به من حس کینه و رقابت داشت و پشت سرم بدگویی میکرد. خانواده دیبا قبل از اینکه فرح ملکه و عروس ما بشه هیچ چیزی نداشتن، اما بعد از اون در دربار، ادارات و سفارت‌ها هر جا که میرفتیم چند نفر دیبا رو میدیدیم که رئیس و مسئول دربار و دفتر مخصوص و بنیاد پهلوی و سایر مؤسسات وابسته به دربار شده بودند و مشغول به چاق کردن خودشون بودن. فرح دوست داشت که محیط دربار بی‌بند و بار باشه و اونو بر اساس میل خودش اداره می‌کرد. از وقتی که همسر محمد رضا شد، پای عده‌ای افراد بیفایده به دربار باز شد. ما کمی دیر متوجه این موضوع شدیم. همین که به خودمون اومدیم دیدیم تمامی پست‌ها و مقام‌های مهم دربار بین دیباها تقسیم شده. خلاصه وقتی فرح اومد یه تشکیلات بزرگتر از دربار به وجود آورد و اسم اونو گذاشت دفتر مخصوص ملکه فرح. خودش هم مثل همیشه که توی فرانسه و مدارس فرانسوی تحصیل کرده بود و بی‌برنوباری و از کودکی یاد گرفته بود، فکر میکرد دربارم جایی برای این نوع رفتاراست. بارها مردانی رو در دربار میدیدیم که میگفتن همکلاسی‌های دوره دانشگاه اونن. رفتارشون با ملکه به گونه‌ای نبود که در شأن و مقامه ملکه کشور باشه. من همیشه از اون ناراحت بودم و این موضوع رو در حضور محمد رضا هم بیان میکردم. اما اونا با ورود به دربار و ثروت شاهنشاهی به پست‌ها و مقامایی رسیده بودن که دیگه نمیشد اونا رو از اینجا جدا کرد. به ویژه بعد اینکه رضا پهلوی به دنیا اومد، فرح میگفت که الان منم ملکه مادرم و ملکه پهلوی، نیازی به اعطای مقام و منصبی به ملکه مادر نیست. البته جایگاه ملکه فرح در دل مردم و در خانواده پهلوی آنچنان استوار بود که بدگویی‌های مادر شوهرش تأثیری بر جایگاه اون نداشت. ملکه فرح در کتاب خاطراتش همیشه با احترام از ملکه مادر یاد کرده و اونو زنی با شخصیت و مقتدر توصیف میکنه. گرچه ملکه مادرم بیان میکنه که اونا در اوایل ورودشون به خانواده پهلوی به من احترام میذاشتن و دست منو میبوسیدن، اما بعدها رفتارشون تغییر کرد و کاملا دگرگون شدن. به هر حال این بحثا در تمامی خانواده ها وجود داره و نمیتونیم اونو دلیلی بر صحت یا نادرستی این ادعاها بدونیم. از شما سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. خواهشمندم کانال رو حتما سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی جا نمونید.